خب مش اینج موضوع عصر مدینه خوبنون هده در عصر اوستایی تسوود جد پراس ده و یا اگه وقت دیگه مستسوود هده عصر مدینه را یک بار رنوخچن سود عصر مدینه را لبده چلوم عصرینن دوینم چینایینند چینایینم مس وادینا تاریخ نویس وادینا هدیب نیم فیلسوف شکریج وادین زایر زیارتگاری نده وادس چین یک بار نگجیزین خوی دم وخون دالیز و نگجیسین خو بعد تر اندوستان سینت ترم درس شوین درس بودایی گرید ازم داد و گش کنین خو وای کی ویدین ایگو دزگه سوده ده ایلاوز دیو زایرینن دیو گذر بخونم مسوشت ده یوتا خوبون بناسین یوتا کی در ده وخون دالیزرد ویدت و زیدت نو سویشه دیجاتا خونم وسین ده ده تسين الشيوا خو شيوا و بوركو فايزو بوتو تام تنسين ادماشن معلوم لست همو چند نفری نزدیف زایرین لب قشیارت لب شکریجین ده دادین خونونت و خونت دیو جوینین لب نوشت دیفتین گابتوت جانی ده از یدم ماش فهم آمده خونون از جای نوود جده یا ناوید خونون قدیم آودش ده وادی مزد فهمش واد سایدین ویف گاپینن یک دیگر لب قریب کلاو جای نسینه ده ویف گاپین دوست از یک دیگر دردین خونون فقط وادی ده جای لوینه ده ید شمال یا شمال وخون و ایلاف ایدی دیوزف دلب قریب یک دیگرد وخون شمال مثل لوین ایدی دزف جات ایوا نگجیتینین مادین چینوی نومین می شایده مس دیندوسه نیست ده وادم می فشویده مو و سعی کنم میده یک بتیم واتساپیت یک بتی بی تلفظ کنم چینوی زایرین شکریجین داد لوینه ده ایده مدینه عصرند یک دی جای ده نور بدخشون نتسلوین ایده کاندید چیتر پاکستانت کانتر تاجیکستانت کانتر چینتا کانتر ایش طرف خونستان ایدن دی نالی داد تصور ولایت فاد یا تصور حکومت این فاد بدخشان کرون شغنان اتوخون خونان هر رنگت این ده تلفظ جوج اونجا ده دیگ داد شند عرفین زدیف تلفظ چیدو لب قینی جوج بعدين فارسي ما وصلن دي وجده شجنان شانو من ديت شجنان ده شغنون محربي شجنان خب ديف چينويين ديف تلفظين انصوف يجا تلفظ فوكثين دي بوبر ده دادين خونون مردم اکواد سکوی مهاجرتین سجور یعنی دی مهاجرت پرا از یخبندانی ده 11,000 سال در پرا
یخبندان عمومی تصوت برا استفاده چه خدا دین دویم وستا این توی خواست دریای خزر حتی جنوب سیبری جنوب روسیه توی دین خب 4000 سورتا پروین در ایرانت در اندوستون خفریبت و ایلا و دیوین و دی کیدرد رید جن دی دادین شچ یکواد ساکوین خب تاریخ نویس رنگ دی نوشتد رنگ دلوج اما لبدی ده وادين فوقتي بس نظر بيفنسا فوقتي دي قابتين دي دخو خصوصياتين ساكوين سفروجة لبدي سين شكاري جين ساسيت سكاريدت دي انت تشوش دي تيم رانغت دي بوستت دي لابروسياتين دي علم جينيتيك قطعات صوبت سين ديفين فروج دادين يقعد ساكوين خب قرن افتمند يعني راهب يوم زيارتگار چینی ده از سال 62 در چین به دنیا یافت و 664 یمود من نام واقعا مثل بده چینایی نمیدون قین نمیده سیانگ زهانگ سیانگ زهانگ سیانگ زهانگ دایره المعارف چین تمس دندنم سبسولجين دايد يا صودا رويب نافودج بخشش لابن فيلسوف ودج ادبيات شناس ودج تاريخ نويس ودج وف سولد ترهند ريدج ويد ارجو و پونزا توجت سنگ جيدج ايد هر ذره‌ای بنوشت لفت ده خونن شمال و خونند از و خونند به شمال اشتین تا جای یاد ده ونم خونن اید خونن و نگجیش تویجم و دنجا ده ادلیف ده خونن دو مساحت مس بزماد 200 لی ایت سود 1800 کیلومتر ده خونن ماشین نفهمه بدهید از رشونن تو در مورخ شیوا یا تو سرقول یا کادیت مایه نوشت خونن بدهید 800 کیلومتر لمسافت نوشت مرکز خونن ننوشت اما لیف جده خونن مرکزند به پایتختند به مسافت خولی 540 کیلومتر شنو فهمم بده ده مرکز کادن ودج دیمس ننوشت بعد ده جغرافیات گپ دادش لبجی ده خونن یه جای ده فقط کوهستانی و ژیرزاری و رنگت ژیر من یست من بقبورج من یست من شید یست من ژیر من پیدا سود و ست لبجی شاشزار کشت زراعت لیوج دوم بشان دیوان نست اما فوق جو علف زور لب دیوند وخ زور دیوند لب شاتس دیوان لب لیوج خی درخ زور مس دیوان است خو زندگی تا
میوه قطع میوه قوق کنن و قطر پرویوسین دوست کشت کرمس خود کنین. بعد از ده ایگه زویر چینه یوانگجیست سال 729 هنده من بنوم هیو چو خوی چو مس ایگه خوان وطن ده نقل کشت قریب ایگه نقله ده خونونت وخونين قريب يك دير شمولت يو بجنوب ديف زف نقل كشدا ديف زف مس يك دير لاب قريب زف لو جبا قريب دي يك دير زف فامين مولف ده خونونت نوهيا ينوند نوهيا ترجمه چینه امو آدم ده چرت نو قریابین نویا خونه‌ام خوبه ده نورینج قد نویا مش سفهمم خونه‌ام خوبه نویا مولف جدید خونه نندین نویا یعنی باید نو قریا داد وین ایده از دیوان دیم پینز خود مختارین داد دیوان دیو اسکر دیوان دیو حکومت اما الاف جوین اندت الاف کورین اندین داد اکس دی حکومت مرکزت اطاعت کنین خود مختار دیوان یست بعد لوج ده دیو دین لوج و خو مردمند دیو دین بودایه اما خونه مردمند دیو دین نفهم چی ویده چیز دینه دون ده لوج ده یی کس دیو آریای قدیمه دینین و یا لوجده ممکن چون دین دیوان وید اده بودای دین ایدر نست بودای نوین خونه بودای نوین اما و خونه بودای مسی است خو بی دین مسی است خو بود مسی است خو هر چیزاتی وینج سال 741 اند ویگه زیارتگاه رایی به چینی ده به مقصد مستر اندوستون سفر چیده و ویدم دالیز ده که وخون و ایوه نوجی سویاد ببینم خومی ده نوزونوزم دو چینای آدم ده وین تون ویوه تاویفم سا پیکست وادين ذران تلفظ دي شود يولي دايد خومي يولي دايد خومي خو أرام فيدك دتي دنيوم بدي أستنان كنا هد نفش ده خونون و مستنق جيد خونون ذاد فود ما يدنا ليف ده چای چقدر ذاد شد آيو إداد مردمين خوبين ارد ذاد شد يو ديوان إيچه قدر ذاد فود لوجده خش ذات يفوت وزم نواردو ستو بدم دادم وجيفتو تويدم اما از خونون نوم یست ماشر نوشش سر مهمه که ده خونون نوم بعد و 751 اند یعنی 20 سال بعد از هومی یک چینایی و اسم میبینیم یوکام 20 سال بعد یه و تایوست این لفت ده خوگنونند پینز قبیله این ریدش aslında malum şöyle de ide komi televizde eden zed şiş var diyem lövdo ve de dadin ki zed divan div darun da zed vurjede daz qabilayin yo tsavor qaryayin as hogunun jedoset ede it pins
قرية تريدج يلف ده هدي ناو قاب دي ده دات ديين برو أصل دنا لود هد ديين دون لود ده خونون شمول وخون أمو يامي كان ناو قاب مسديد لوف ده خونون يو وخون تا بومي باينارت بومي يعني ده بومير ديف مدينارا شيش ماش نفهم ده بومير آیا ایده تصور قبیله یا تصور قوم یا قریه این خونون جدا تسیز داده نو حکومت خورچو دنومین پامیر ند جده یده یو کامی و دوین تو فهم دیده خونون پامیر تا و خون بینرد یا ایده ادلب قدیمه ودجی که وقتا ایچن به گذر درده نوشت خب هر رنگ ویده نوم پامیر ایدن یافت ایده یلاف دوستین توشتیز ده انکورزا چود خودت تو گاب دادم ایده آثار چینن ده پامیر کونه میدانه ایده مردمی در زندگی چوشیده منکر دینش سیده رو نیو پامیر ایده کونه میدی در دچار مردم اتمز نباشید کونه پدام قرغز زندگی کشت مهر نسین ده قرغزین ده به حالای زندگی کنیم به پامیرین واد نیست به حالای لیوین خب خودشوی ده لوجه خونون نو قریه یا نو نوهیه یا نو قبیله دهش نفهمم ده چیز مقصد دیده لوج ولی 20 سال بعد پینزرست دانی ده که زد واقعا دلیوام که زد دیو بینار ده زد وقت ده آخر که زد خونونه باخش شده ده پینز قریه یا پینز نوعی ایدرید ده بحثین لپه ده لولوین ده دادین جدو ستسن است ده تاشقرغون جدا سال جنت بارتنگ لوین جدا سال جنت دادین جدا ستسنت ایلاو لوین خوش درام استرد دیدت ایلاو لوین غورن نت شکوشم یمس تردویز دادین از ده جدا ستسنت هد ارتامشیچ تاریخ ده باست سکنین دادین ویب باس و ده باس ده تسویت شکران تا دیده بعد از دوایی و نگجیستی که زایر چینه اونم تانگشو ایوه تسیاد یو هم از دیگه وخیارده زربینده ریزکارده فوق چیزت باشنده یا چاستت فوقت برده لب جالب بر فوقت یا ممکن ارخونون درازده ید دیگه آدمی ده اید خونونند و مرکز نوشت لوفده ده خونون و مرکز یا دو پایتختنم کوهانه ولوفده خونون مردم غورین درونند زندگی کنین جنج لب کویستونه و مردم از پوستت از وونن خورد پوشاک کنین فقط بیف شواتا ایوازا آدم بیف زندگی بیدیده ساعت در بار شوی قدیوان کارزه وقت دون لفجده از وریشم بینیدزین ات از بختاینت وریشم بین ات دیگه خلق از پوستت از وون ده خو پوشاک خورکش خوبت دکنین لفجم مخزونج مردمی نست لبدیویف خرچت خوراک از میوه قاق کنین از میوه ویف کشتت کردون لب نست اما
اشتت کور ویوان یست مولدوری ویوان یست بعد لبجده یدر لبده وزتا yani визначат минеч лабде дивант az diga ayvönen kada ede de fama med det чизарт det ed чун куисtöne ed get визначта биде de vardi de куисtöne çoyenart hogozar gestat hort woch später gestat sind da gekisht jedmis hognen lövde de hognen pins noya Div arpins noyan iwas hukumat divant. Atidde masoate de lap sikik guluran gablit. Levde de 3000 li, 4000 li etta söd 270,000 kilometer. Det är bra no javod dönga masad den navod taid sarangi de et shichart 3000 lisot et pins noya et basar gap et dönga I odam de det ska salve فوقشيزات نوشتت فوقشيزات يوين تروينجين سنة نوشتت اتسرانج ده دمسواتن دسك اشتباكش ياس دسك مثل ده در اسناد چینه دایره المعارف چینه دین ده اشتباه جوجد 300 لیفد دین 4000 لی ده لوجده Vojen خوونن شمال خووننگا پینز قبیله مردم زندگی و فقط غورین درونن زندگی کنین دویوان ویف زندگی از خوونن مردم زندگی فعال ویوان مسویف زیف خووننی گپ واد دادین اما بعدین از خوونن جدا اتا غورین درونن کوین درونن زندگی کنین Lövcede خوونه مردم یگانه است دیگر و جنگجو مردم این داد ثبتگار مردم این داد شورج ندارین یگانه سین کاربونه نداد سایدین کاربونه ند اجوم کنین وی مولت وی پوشاکت زازین است وین تال وین خوبت وی نپنزین وی وریشم لövcede ورد دیم بارزش کوچور نست یا سندگی جایم به پردین یا ایشون مخابطه نپنیتین لبجوی فقط دشمنی چی دو ویوام سایه نکنی وی فقط دشمنی جد ویوام سایه نلبدی وی پوندی کی وی وناگجیست اگر وی فقط دشمنی سکنین و هذا و ایده انتقام تاس دیو زازین داد میس وی فقط دشمنی نکنین لبجوی ویوان دوی Artsund vi familj fokatand vi pushok ko pöstada as pachtayat as yani pachta as chepos as wönand den de malum süde خوونن de chepos amis daros tarikh cheposi چیزن لاوید نیست ماش دوامید ماشن نود جتا دینر ماشخیز ووcht نای das daro Adit vodč. Dönce de خوونه نقلاف زمتیم میساز de چپاسیز ویولین و de چپ پختار روغن تمیسال چپاس لیوان چپاس روغن. Dövce خو امسایین قطع دönd ویوان دیدت نشتید یعنی ده یتوبت ستوبتر ویو امسایین ده وطنینی ویوات امسایت دönst dönce ویو پندینی مدوم چست جنج لبکان وقته سول تسوید ده ویوان ویو پندین ایت ساوین مولوج لبدی ویو چدینت ویو زندگی
تو طرف دریا و دیش دن دریای نمیدونم دریا ولی باور آدم کشیده ایدی که 5 وید و دو طرف دم مساعد اوت باغ دارد دیوینردت بشاندت مردم ایوه وردین زندگی کنین خورد مالداری کنین دا خورد کشتت کار کنین ید دوم بود لب کتف نرینج در باره خونون مدینه اصرینند و یک باررگه اگر عمر باقی بود فقط زنده ویم و توینم در باره خونون در عصر اسلام دوستی چق کنم ماش مقصد از دنست ده ماش تاریخ فهم ماش مقصدی که ده خوزفته نقل کنم کچه ماش زفته مس تاریخ نقل چی دو بافت ماش زفته مس علم ای چیز بافت یا نه یعنی دی کار کنم ده ماش افشه تمرین خور کنم ده خوزف دی کتاب خور بافت یا نبافت خوزف دی گاب داد ماش وخون برادری مثل دی کار چوش از تاجیکستان وخون لب پشوین دیو کارین دی شروعین چوش گروه مثل وان است یک بار خوشبخت فاده ده ارویف گروهیم دید چون وقت زفاموز نفهمتم موزم فرصه قد دوستی که قد چق شد ولی مثل ده کار شروع چوش برادرین از یزگلوم یه روزی مقدس که نقش از مسکو یزگلومین نالاگه دوستی که بار بیدی در ماش گروه نقل کنم رو فهمم یک دیگر ماش هم توش چیز ناله یک دیگر نفهمش ماش پامیر قومین یا اقوام پامیره دیدون لباس قوم همی درد ماش یک دیگر نفهمم باید یک دیگر بیده فهمم ولی یک دیگر دیدم بعد ماش مقصد فقط اکید قلوق تمرده ده تو میدون دیتسید موقعیت سفت اتیات خو کنید از دی کسالت از دی بیمارت فقط ارد از مولا سلامتت آسایش طلبم قلوق